علی من گوته و بز نکوی کیا اختیا یا کاتیا تیراتو ولو ما اینو داری همیا وقت ما اینا داری ما گوته بزنید که بازار بینه هات نیاف گنده گو بو من گوته ولو بز نکابیا زیارتا کن گوی کولی دونه زیارت بز نکابیه هنگو باشا باید زیارت پروانه کرده گو منا برای لیوتا داری چشت حضور ریدو علی ما گله جو امچونیا گنده دیش که دور وکل بیروکیا پرود ورخ چانکی ویری زور کم جمع هد بینا روسه اغلبات ملت برزو بی هکل بورا ولود بینه ویری زیبوری صافتی هد بین در بود که هد بین زیوه هد بین ایسوماری هد بین اوی توری و هد بین اما لوی بیروکیا پرود لوی هرن بیروکیا پرود بکرد جمع دوم رشید و ایکی دی بین الویری نما چون سریبتان چون نک شوکتا قوه لو خور آغابی با ببیا خزوری شیخ احمد بردانیش بند ما کیفیتات قرآن کبید گوته بدو بابا کرو میلازم بابا کرو حسن وان بیمرو که زور برد یه باور بی همه جا توتانی شیخ احمد بردانی جالبر هندش شیخ احمد تکالینیا شوکتت کرد دی بحثی هندی که انکومن مصطفاش مالاول بغدای موقع مالاول بغدای موقع اوید گمدو اوید خوند سر شری کچته حد که کبچینا سا وظیفه اغلبات اوید شریکت من اوید گمندو همه برنسا کارخونه که لموسل ویره قید کردن ویره شود کرد دسته جارا که جا پنار شریکت منو میر حاجو چنکی اوید ام هود که و چونه سا وظیفه همه سر پا میر حاج بین میر حاجش تنور نویره دو جا سه جا کاغذ بو منو نارد گوته بو نوی گف شریکت خود مثال ده تا قید کنو ده چسا شریکه ای تو جا چون بغدای نیمده مصطفای وان ویره گله خربه بی شریکه مو وکو مرزا قوی من اولای زیوهی ام گله بین حسوی میرخانه بلو نو بیا روسه یه یوسف و عزیر محمد دولمری خلانه بیا امزور بین ویره موفق و من مصطفای گوتا من از حد کم بیا ایره قدره که وکول نجمه به نبه حرس و حرس زور تایلیره چند که زور حرس قید کردین به نوع پولیسا معاشه که باشید دویم گوت نچسته وظیفه وقتی تو چسته وظیفه ادویری بوده وظیفه حساب کم پاری تحمه جادت مصر روحانه نیره منیش گوتی باشه ازو علی شعبان هر دو مانیا و ام نچونیا تا چه وظیفه دهنده جا نکی من مصطفی بین بغدو دو من مصطفی دو هید دو چیتا نوف آقا عاشیرت و گره تو پانه وقتی دست و تا بزرگ نوای کو خود مختار یکی بتانه کرده عبدالکریم قاسمی زور کرد من مصطفی تاد هکر دو روزا نه بود و بیتی تویا بیاوره همه روزا چونه که عبدالکریم قاسمه ویرد موضوع دادگاه چین از جای حکو چونه و عسکریش زور کیف بیتون اندر جا دو چین لای پشدره و لای رانیه و نکو آقا عاشیرت و دو گرینو من مصطفی خوب بنده رونت کرد که جانا کدی بیتا مسئول اون بیتا چتا که بو کرداب کرد گوتی بلا بخوایی که ده حد بشیرن از خو امین مادی بیو امین پیر بیو من چی دی دعوار نوکم که خبرتر بو کرداب
هستمان حکم بمیعد به مسئول آن حکم ذاتی بدن ما گوتی از همه جای حاضرم گوتی وصل نوعین با حکم ذاتی اما یکی دی خوال بشره او کردتویر هدنیا انتخاب کرد حتی پشدری و عباس اقویوان و لای رانی و همه خاطر گوته ملا مصطفی تو نبه ما کسی دی نوید انتخاب کرد انتخابش ملا مصطفی در چو چنکی و دعوت کرد که بخورین قدره که صراحت بکرد شیخ احمد بردانیش گوته حتی نوکه گوته ملا مصطفی تایی کرد لیره باز ربغه که دی خودگار که تو حل بچیرید با حزب پارت اما کس قبول نکرد دوباره دیسانی ملا مصطفی حل بچارده حل بچارده و دعوت کرد حالا که خود و تو وقتی چوب و مسکو ملا مصطفیش گک هفت عبدالکریم قاسم و وقت کنارد وقتی چو ویره هنگ رای جمهوری روس مالینکوف بیو مالینکوف و زانی که ملا مصطفی و کل رئیس لجنه یا رئیس لجنه به حقیقت بلدگاه چوبی اما او خاص بو شولا خود چوبی وقتی چو ویره چون نک مالینکوفه بحث کرده کربی و او کربی و گوی بیم حد کرد حق ما کردهاش نسازی تو هنگو چافل محبی تا و هنده سال و زمان بی ام نک هنگو چی وز بو منه کرده بلی لیره باش و مدبدانه الان هنگو هاگل محبید وز گوتی کیچ تین بین ما ده هر کردیم ملا مصطفی دعوت سلاح حلی کرد گوتی وی گوه حکمت عراق گوتی عبدالکریم قاسمه و عبدالسلام عارفه گوتی انقلاب کرده عبدالسلام عارفیش معلومه او یلیک گویم یا او کرده حبسه دو اولا برای عبدالسلام عارف گوتی ما و عبدالکریم قاسم عبدالکریم قاسمیش گوتی وکو لوگیر مرا گوتی وکو سرپ شعیانه حکمت روسش هنگی شعی بی وی گوش شعیه بلی شعیاتی قوی صد بی نموه گوتی برام سوی کتت بیامه هم تحاضری بوده وش گوتی هم حد کن سلاح وکو گو چافل محبی سلاح چند که ملت ما ملت کرد گوتی ملت که فقیره یه بیت صلاته هم حد کن وی گوه مجال های سلاح بدن ما ده بخود سلاح آگر نزد کسا که حکه خود و سبا مشکله ما بین ما عربا پیدا بود ما پیچه بی دفاع خوب کرد مالینکوفش گوتی باشه ما پیچنو بی سلاح بدن معلومه ما بین ما چند حکمتت ما بین ما دا اما هندی بیشه هندی پاره دن هنگویر قاچاقی بخود سلاح کرد لسورگی بی لای ترکا بی هر حکمتا کنگو سلاح درد کوید گوتی همه جاش دی بو قایمت کن هنده پاره گوتی پاره بزوری دی بونگوانه هنگی پاره هنات علنهی دا سلاح کرینه کرد هنده خاص و دا چنه سورگی دا چنه حکمت دیو علنهی گرگوانه سلاح تینا وکو برنو و انگلیزیا و وسط و چیکیا و زور سلاح که زور اینا همه تینا باردا و وقتی تینا باردا هنگیش ملا مصطفی دا توضیح کرد سخاکه وقتی توضیح کردن او ملت وکو عاشریت آقا عاشریت دوست وش دعوا کرد که سلاح بزنفون و اوی سلاح بیاون وقتی عبدالکریم قاسمه باید همه ساقای ماوه زانی که
وانا سلاحت کرن ولو كنت ببالي فصول زورها بالموبايل ومد وقلت وانا مصطفى اختيارا حكمتك تشكيل کرد نف حكمته عراقته ايش على نايم انا مصطفى قلت ام حكي عن حكمه ذاتی بده اما حکمه که بومدیار که امیش بجدار بید و موعد عبدالکریم قاسمش موافقت کرد به حقیقت گوته شلوه علی اسنگو کرداد بدانا و کو جارو تی فرق نیا و حکمتکو روسا گوته امیش ادگودا گوته شلوه گوت بدانا لنو والعاصل دست فسادیه کرد زور جا گوته ملا مصطفى اللي برهند وسیله حید کری کده شرع عبدالکریم قاسمه کرد عبدالکریم قاسمش پیش دا 500 تومن دو بینه شیخ احمد باردانی چند که وقت شیخ احمد باردانی حبسه دا منزد نوری سعید و عبداللیل و وانه بود چند که اول وکو دجمناتی دیا کرده بود سید قزاز و ایش وزیری داخلی بود سید قزاز حبسه دا چند جا چوبیانک خودانه همه حاله کرگدره سید قزازش حد کرد که بس بیشید من حرفی کرد از حبسه داده مداره چند کلی کلام چکری بی بیا دستا ولد که نه نوری سعید نه سید قزاد بیتلال وقت انقلاب کرده عبدالکریماش سید قزاد نه گربی اما نکش بی نخو نوری سعید در حال لجاده کش کرد گوته اکا شیخ احمد باردانی تا عفی بکه منیش تا عفی کرد زود جا پارا پار کرد که شیخ احمد سید قزاز عفی بکن اما عفی نکرد جویه و اویش سه دارد اویش کش جالی برهند عبدالکریم زو باری لشیخ احمد باردانی تاد همه جا را دهی تاویر شیخ احمد چه بود بای خلوند دو زور میلا کردوش هبید اما کرد همه تخم هبید لبرهنده تین یاسویندش که خلقه که او آقا و عاشرت دور و پشت ما بود چه همه جا دجمناتی آمد کرد لبرچه بود ملک نافخود و ملت برزا عید شیخ احمد باردانی که لبرچه بود چه دجمناتی نبود لما بینما چه گنده و چه عاشرتا هم چار عاشر پیکا بین ملت برزا لچار عاشرتا عاشرتا شیروانیا یا مزوریا یا دولومدیا یا بروشیا چار عاشرت پیکا بین پشت اینگیش دریش هبین اما اویش هر وکو سر مزوریا بین جا مزوریا تا بین سه عاشرت چار عاشرت سرکی یه تای ملت برزا یه پیکاته لبرهند چه دجمناتی نافمدانه بود چند که وقت خود شیخ احمد باردانی بود شیخ احمد باردانی همه داد یه دیانت بود نه شروچته بود هر ملت که تاد گوند دهین الالا دانده جا ممکن است چهار حتی داد دیوان او دارونن شیخ احمد باردانی هر گنده که سیر دسپید گه آقا گه ملک گه مختار سیر